بوده است خری که دم نبودش. روزی غم بیدمی فزودش، در دم طلبی قدم همی زد، دم می طلبید و دم نمی زد. ناگه نه ز راه اختیاری بگذشت میان کشت و زار. دهقان به سرش کشید فریاد، گفت این همه کشته رفت برباد. برگرد که جای خرگری نیست، خر لایق سبزه پروری نیست. اینجا سر خر کسی نیارد، آن هم چه خری که دم ندارد. خر از غم دم به عرعر آمد، از زخم زبان به هم برآمد. آزرده و رنجه خیره سر شد، از کینه به مرد حمله ور شد. مرد از پی دفع شر برآمد، با چوب به جنگ آن خر آمد. چون کار به جنگ و جوش افتاد، هم از سر خر دو گوش افتاد. بیچاره خر آرزوی دم کرد، نایافته دو گوش گم کرد.